چند بار تو این اینستاگرام یه جمله رو دیدی که زندگی تو عوض کنه. تو خودت باش. رابطه حذفی رو قطع کن. به حس درونت اعتماد کن. درست میگه. تو جذب همونی میشه که هستی. قشنگ، زیبا، حتی ویو وایرال هم میشه. اما یه اما داره. اما میتونه زندگی تو رو نابود کنه. پس امروز اینجا بمون. میخوام 7 حقیقتی صحبت کنیم که عمدن ازت پنهونش میکنن. حقیقتایی که اگه امو بفهمیش دیگه هیچ کس نمیتونه ذهنتو بازی بده. سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به این ویدیو خیلی خوش اومدین بچه. من زهرا. امروز میخوایم در مورد 7 حقیقتی که اما پنهونش میکنن. پاپ سایکو هستش. قبل از اینکه وارد بحث بشیم، اگه به روانشناسی واقعی علاقه داری، نه نسخه خوشگلی یا نقل قول‌های این اینستاگرامی، همین الان ساب کن. من اینجام تا واقعیت‌های تلخو بر شما بازگو کنم. چیزهایی که نه آموزشگاه میگن، نه پیجای اینستاگرامی حتی، ولی دقیقاً همین چیزی که زندگی رو نجات میده. حقیقت اول، پاپ سایکو به هر دو کوچیک جلوه میده و تو رو مقصر میکنه. پاپ سایکو میگه اگه حال روحیت بده، پس به اندازه کافی مثبت نیستی. که این سریع ترین سرزنشه قربانی از این روشه. مثبت گرایی افراطی فقط باعث میشه احساس واقعی تو سرکوب کنی. بدن تو همیشه حرف میزنه ها، اما تو گوششو میبندی. خستگی یا افسردگی نشونه ضعف نیست، بالعکس نشونه تغییره یا یک کمک حرفه‌ای. شما دختری تصور کن که هر بار غمگینه، نه با خانواده‌ای صحبت میکنه، نه درمان میره، نه حتی با یک متخصص که راه حل بده، اما 10 دقیقه میره تو این پیج انگیزشی، حالش اوکی میشه، خوب میشه. بعد 2 ساعت بعد 2 ساعت دوباره برمیگرده سر خونه اول. این مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که شما دندونتون درد میگیره، یه مسکن میذاری روش دردش آروم بگیره. اینم دقیقاً شبیه هم مسکنه، اما مشکل ما ریشه است، نه یک مسکن موقتی. اگه احساستون نادیده بگیری، روزی میرسه که 2 برابر با اون شدت مواجه میشی. حالا پاپ سایکو به شما چی میگه؟ میگه شاد باش. اما روانشناسی واقعی میگه احساس کن، بفهم، بعد اصلاحش کن. حقیقت دوم، پاپ سایکو آدم‌ها رو سمی معرفی میکنه تا تو تنها وابسته بمونی. بچه‌ها شما بارها دیدین یا شنیدین که میگن اگه طرف از تو انتقاد کرد سمی، اگر دیر جواب داد و مخالف نظر تو سمیه. این نگاه باعث میشه ما آدم‌ها رو کنار بذاریم بدون که بفهمیم واقعا مشکل از کجاه. فقط از یه سری صحبت‌های دیگران این اتفاق میفته. بچه یکی از دوستای من میگفت من همه آدما رو حذف کردم چون نمیخواستم آدم سمی تو زندگیم باشن. بعد قشنگ نشست فکر کرد، دقت کردی بابا اصلا مشکل این نیست، مشکل اینه که من مرزبندی بلد نبودم. یعنی فقط مشکل مرزبندی بود، نه اینکه بره آدم رو حذف کنم. نه طرف بد بود، نه رابطه‌شون بد بود. پاپ سایکو حس آدم ها رو تبلیغ میکنه چون سریع نتیجه میشه و وایرال میشه. اما اینجا روانشناسی واقعیه. میگه صحبت کردن، مسئولیت، مدیریت رابطه با شناخته. اما حقیقت اینجا بیشتر آدما سمی نیستن، اما رفتارشون هست که بین اینا یک تفاوت خیلی زیادیه. حقیقت سوم، خودت باش. نسخه تنبل رشد شخصیتی. این جمله قشنگه اما کاملا اشتباه. خودت باش یعنی چی؟ یعنی همین نسخه الانت کامل فوق‌العاده است؟ نه نیست. چطور همین نسخه الانت نه تکامل پیدا کردی، نه تا رشد کردی، نه مهارتی ساختی؟ یعنی همین نسخه الان دوست داری؟ وای چقدر سخت درک کردنشون. پسری میگه من اعتماد به نفس ندارم. بعد حالا اینجا پاپ سایکوش میگه واقعا جوابش خیلی خوبه ها. میگه خودت باش. اما روانشناسی واقعی میگه اعتماد به نفس خودش یه مهارته، نه حرف زدن. نمیتونی بدون تجربه، بدون عمل، بدون مهارت
اعتماد به نفس واقعی بسازی. در کنار اون اعتماد به نفس فیکت هم میریزه. پس اعتماد به نفس واقعی از اقدام میاد. حقیقت 4. پاپ سایکو بهت یاد میده همیشه دنبال افزایش انرژی باشی، نه حل مشکلات. انرژی خونه پایینه، انرژی رابطه هم همینطور. حس میکنم دنیا با من سر لج افتاده. بچه واقعا فکر میکنین مشکل اینه؟ نه، مشکل اینه که تو مهارت نداری در مورد اون زمینه. تصور کنین شما شغلتو از دست دادی، بعد به خودت میگی من انرژیم پایینه، هرچی مدیتیشن میکنه مثلا جواب نمیده، بهتر نمیده، چی بدتر میشه. بچه چون اصلا بحث یا مشکل مثلا انرژی نیست، چون شما ضعیفی و اعتماد به نفس پایینی داری. حالا اینجا پاپ سایکو به شما چی میگه؟ میگه فرار کن. اما روانشناسی واقعی چی میگه؟ میگه مهارت یاد بگیر، تغییر کن و صبر. خودش یک پکیج کامله برای بهتر شدنش. اما روانشناسی واقعی میگه شما باید مهارت کسب کنی، تغییر کنی با صبر. خودش بهتر میشه همه چی. حقیقت 5. پاپ سایکو همه چیزو به اختلال تبدیل میکنه. اصطلاحات علمی تبدیل شده به یک ترند، مثل نارسیسیسم، گازلایت، اختلال وابستگی، بایپولار یا ADHD، برای بیشتر شدن کلیک. اما می‌دونین 98% اینا که تو صفحه‌شون میذارن، تو پیجاشون میذارن که از این لغت استفاده میکنن، نه میدونن اصلا به کجا کاربرد داره، نه اصلا میدونن معنی اصلیش چیه، نه اصلا آموزشی دیدن برای اینا. تا حالا بر شما پیش نیومده مثلا دوست شما بگه اون همکلاسی میبینی اون دختره رو، نه پیام میده، نه مینویسه، نه اصلا حرف میزنه، بعد میگه این شخصیت اجتنابی داره ها؟ آره، اما اصلا به مغزش خطور نمیکنه. بره ازش بپرسه چرا حرف نمیزنه، چون خجالتیه. یه چیزی و یک اصطلاحی رو ربط میدن به چیزی که اصلا درست نیست. در واقع اصلا این دختر هیچ اختیاری نداره و خجالتیه. همین. برچسب زدن یعنی قضاوت. قضاوت سریع میشه دشمن رابطه. همین. حقیقت 6. پاپ سایکو تو رو قربانی نگه میداره، چون قربانی ها بیننده داره. پاپ سایکو میگه اگه کسی دوستت نداره حتما مشکلت. یا اگر شکست خوردی دنیا باهات لجه. اگر کسی باهات مخالفت کرد بدون که حسادت میکنه. این نگاه تو به این مسائل علاوه بر این که نمیذاره تو رشد کنی، باز میشه راکت بمونی یا پس رفت کنی. شما تا حالا براتون پیش نیومد اصلا تو دانشگاه یه درسی رو پاس نشی بعد پیش خودتون میگین، البته اگر از دید پاپ سایکو نگاه کنید، به خودتون میگین حتما استادش بد بوده. بعد میبینین نه بابا، واقعیتش اینه که اصلا تو روش مطالعه کردن رو بلد نیستی، ایراد داری. بچه‌ها میرسین ذهن قربانی هیچ وقت قوی نمیشه، چون از مسئولیتش فرار میکنه. حقیقت آخر، پاپ سایکو داره مجبور میکنه به احساساتت اعتماد مطلق داشته باشی، یعنی فاجعه. احساسات واقعیه، اما این ملاک نمیشه که همیشه درست باشه. شما تا حالا براتون پیش نیومده میخواین برین سخنرانی یا کنفرانس بدین، احساس به شما میگه من ضعیفم، اما علم میگه نه بابا، این اصلا واکنش طبیعی مغزه، نه ضعف تو. یا براتون پیش نیومده بی خودتون بگین این طرف از من بدش میاد، در حالی که فقط طرف مقابلت خجالتیه، روش نمیشه با شما زیاد صحبت کنه. احساسات مهمن، البته باید اول تحلیل بشن بعد بری سراغشون، نه کورکورانه فقط دنبالشون بری بدونی که بفهمی اصلا صحت دارن یا نه. پاپ سایکو معلوم برای ساخته نشده، اما برای وایرال شدن ساخته شده. میتونه تو 15 ثانیه احساس خوبی به شما بده، ولی در عوض 15 سال رشد نکنی. اما تو اینجایی که چرخه رو قطع کنی، تو قراره ذهن آگاه داشته باشی، نه هر جمله قشنگی رو باور کنی. تو امروز 7 حقیقتی شنیدی که
بیشتری جرأت گفتنش هم ندارم. اگه دنبال حقیقتی هستی که زندگی تو قوی تر کنه، اگر میخوای ذهنت آگاه باشه و این اطلاعاتو داشته باشی، همین الان صاف کن و این ویدیو هم بفرست برای کسایی که از خواب سایکو بیدار بشن. بچه‌ها خیلی ممنونم تا اینجا من حمایت کردین. من از این بحثا واقعا خوشم میاد، گفتم با شما در میون بذارم کلکی گوله خیلی چیزا رو نخوریم، هم بتونه رشدمون رو بالا ببره، همینه که شناخت کافی داشته باشیم. پس تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشین تا ببینیم چه چیزایی در انتظارمون.